سلام، ممنون از توجه شما به ویدیوهای عرفان، متافیزیک و ماورا. اگر بار اولی هست که این ویدیو رو میبینین، لطفا قبل از اون بخش مقدمه رو در همین سری ویدیوها حتما ببینید. در این ویدیو سعی میکنیم به اون نقطه صفر محور مختصاتی که در ویدیو قبل توضیح دادم بپردازیم. همونطور که گفتم، جهان فیزیکی ما مبتنی بر فرضیاتی بنا شده و با توجه به اینکه ما با کمک احساس پنجگانمون میتونیم به خوبی این فرضیات رو درک بکنیم، اگر بنا باشد که متافیزیک رو هم توضیح بدیم، نیاز به این داریم که از یک احساسی استفاده بکنیم تا اون فرضیات ابتدایی برای اون قابل درک باشند. متاسفانه به خودی خود این چنین احساسی در ما وجود نداره، یعنی فعال نیست و اگر تلاش نکنیم در این راه هیچ وقت فعال نمیشن. بنابراین توضیحاتی که میدم باید مبتنی بر همون حواسی باشه که در حال حاضر برای درک جهان فیزیکی خودمون داریم، تا زمانی که اون احساس ما فعال بشه و بتونیم مستقیما ادراکی رو داشته باشیم در ارتباط با موضوعات متافیزیکی. دو خط موازی رو در نظر بگیرین. این فکر میکنم اون فونداسیون مطلب ما هست که همه چیز رو بر پایه اون خواهیم گذاشت. دو خط موازی رو در نظر بگیرین، فرض کنید به فاصله 10 سانتی متر از هم، و بین این دو خطوط یک موجی رو در نوسان تصور کنید. طول اون خطها زیاد مهم نیست، اون فاصله میانی برای من مهم هست و یک نوسانی رو، یک پدیده‌ای رو تصور کنید که در حد فاصله این 10 سانتی متر بین این دو خط نوسان میکنه. این رو صفر وجودی فرض کنید. ما بعد از این صحبت که میکنیم اشاره‌های زیادی به این خواهیم داشت و ریاضیات معنویمون رو بر اساس صفری که این محور مختصاتی که این توضیح صفر اون هست بیان میکنیم. انسان در طول زندگی فیزیکی خودش اگر یک نوسانی باشه، در بین این دو خط در نوسان هست و هر اتفاقی که برای انسان بیفته جایگاه اون رو، اون محلی که این دو تا خط قرار گرفتن تعیین میکنه و محسوسات پیرامون ما هم در بین این دو خط قرار گرفتند. امیدوارم بتونیم طوری موضوع رو تشریح بکنیم که به عنوان یک انسان بتونیم از بین اون دو خط خارج بشیم و ادراکات اضافه‌ای رو علاوه بر حواس پنجگانه خودمون داشته باشیم. این که من مرتب تکرار میکنم، حواس پنجگانه ادراک حسی ما خیلی بیشتر هستند. تعداد سنسورهایی که در بدن ماست خیلی عددشون بیشتر از این هست، منتها مرتبط میشن به همین حواس. بنابراین وقتی که من اشاره میکنم به حواس پنجگانه، منظورم جمعی این سنسورهایی هستند که در درون ما وجود دارند و باعث میشن که ما محیط پیرامونمون رو درک بکنیم. انسان وقتی که به دنیا میاد، به واسطه آموزش‌هایی که میبینه، به واسطه محیط پیرامون خودش نوسانی رو در بین اون دو خط شروع میکنه و تا زمانی که مرزهای این نوسان رو، مرزهای این دو خط رو اون نوسان رد نکرده، زندگی رو داره که همه انسان ها دارند و تجربه میکنند. اتفاقاتی ممکنه بیفته که ما رو از اون فاصله بین دو خط خارج بکنه.
من سعی میکنم همه چیز رو با مثال بگم، عجله نکنم در بیان توضیحات، برای اینکه در ابتدای کار اینها بنیانی ترین چیزها هستند که اگر به خوبی درک نشن جلوتر که بریم صحبت های ما درکشون مشکل تر خواهد شد. انسان در زندگی روزمره خودش به نگاه عادی سرنخی رو به دست میگیرد و به تولدش و اون سرنخ رو دنبال میکنه. این سرنخ ممکن است که بالا و پایین زیادی را به ما نشان بدهد، اما آنچه فی‌الواقع اتفاق میفته و در طولانی مدت در یک نقشه بزرگتر حقیقت ماجرا این هست که ما اون سرنخ رو گرفتیم و میچرخیم و این چرخش مدام ما رو گرفتار میکنه. اون نخ رو به دور خودمون میپیچیم و حصار خودمون رو تنگتر میکنیم و عبور ما از اون پیله‌ای که به دور خودمون میتنیم هر روز که بگذره سخت‌تر و سخت‌تر میشه و این کار رو بسیار دشوار میکنه و گذر ما رو به ادراک فراتر از ادراک حسی محدود میکنه. انسان به خودی خود هیچ وقت قادر نیست که این مرزها رو عبور کنه، برای اینکه اون رشته در دست او و حرکت او مدام و پی در پی و یکسر است و هرچه که زمان بیشتری میگذره بیشتر خودش رو گرفتار میکنه. زمانی انسان میتونه از این دایره بسته خارج بشه که یک اتفاق خاصی برای او روی بدهد. اتفاقی که اگر به روانشناسان مراجعه کنید اونها رو حادثه های زندگی مینامند. انسان یک محوری در زندگی دارد که حول و حوش اون محور با اون سرنخی که در دستش هست میچرخه و خودش رو به اون میله در مرکز متصل میکنه. اگر زمانی به دلیلی اون محور مختصاتی بشکنه، اون محوری که خودش رو به اون میبنده و محکم میکنه و پیله خودش رو میتنه، به دلیلی بشکنه، اون موقع تصوراتش روی دیگری خواهد شد، به خاطر اینکه از اون دیوار نخی عبور میکنه، از اون چیزی که دور خودش تنیده عبور میکنه و فرصت این رو پیدا میکنه که چیز دیگری رو ببینه. انسان در زندگیش ممکن هست بنا به اون چیزهایی که برای او تعریف شده در پی ثروت باشه، در پی دانش باشه، عشقی داشته باشه برای هر چیزی که ممکن است روزی در دسترسش قرار بگیره و زمانی که همه اینها رو به نحوی به دست بیاره و هیچ خواسته دیگه ای نمونده باشه، اون موقع یک سوال اساسی هست که همه اینها رو برای چه میخواستم، برای چه منظوری همه اینها رو کسب میکردم، معنی این چه بود، معنی این در به در دویدن در پی همه چیز چه بوده. در واقع اگر همه نیازهای انسان رو برطرف بکنیم، تمام خواسته هاش رو برطرف بکنیم، انسان با یک سوال اساسی مواجه میشه و اون معنی هست که تمام جستجوهای او در پی معنی بوده. مثل انسانی که بت پرستی میکنه به خاطر خداپرستی، انسان هم در زندگی معمولیش خواسته های متفاوتی رو دنبال میکنه، ولی همه اینها ریشه در همون معناگرایی داره و در پی این هست که به خودش، به زندگیش، به دنیاش و به اون چیزی که ادراک میکنه معنا ببخشه. به خاطر اینکه به دست آوردن اون خواسته ها ساده نیست، شاید عمری رو صرف به دست آوردن اونها کنه. کسی عمری رو صرف تحصیل میکنه، کسی عمری رو صرف کسب مال میکنه و اگر
شرایطی به وجود بیاد که در کوتاه مدت این خواسته ها رو برآورده کنیم، اون موقع خواسته همه انسان ها یک چیز هست: معنا. اینکه چرا، که معنای همه اینها چیست، معنای این خواستن ها چیست. دنبال چیزی هستیم و زمانی که به دست میاریم دیگه پوچ میشه و دیگه اون نگاه ما که نگاه حریصانه‌ای برای به دست آوردنش بود از بین میره و این سوال در ذهن ما باقی میمونه که چرا، و اینکه چه چیز دیگه ای الان میتونه مجددا همون انگیزه رو ایجاد بکنه برای اینکه انسان در پی اون تلاش کنه، کوشش کنه برای به دست آوردنش. و نتیجه پایانی باز هم رسیدن به همان مقصد هست که معنای همه اینها چیست. پس انسان در به در دنبال معناست. هر چیزی رو که دنبال بکنه، هر کاری که پیشه خودش بکنه، هر روشی رو که پیش بگیره، تمام کشفیاتش، تمام در آسمان گشتنهاش، تمام در اعماق زمین رفتنها، تمام جستجوهاش برای این هست که یک نقطه‌ای رو پیدا بکنه که خودش رو متناسب با اون بسنجه و جایگاه خودش رو پیدا کنه. گمشده انسان معناست و به تفسیر این گمشده، به تعریفی که کردیم، معنویت بروز و ظهور پیدا میکنه و جنبه های معنوی انسان که تا به حال متجلی شدن همه در پی این خواسته بودند. اینکه انسان معناگراست و اگر ادعایی برای معنویت بشه توجه انسان رو جلب میکنه و اون به دنبال این خواهد بود که اینجا حرف تازه‌ای بشنوه که به زودی پوچ نمیشه، به زودی از بین نمیره. اینکه در این راه موفق هست یا نه به پارامترهای فراوانی بستگی داره که در حین نوسان بین اون دو خط موازی در ویدیوهای بعدی به اون خواهم پرداخت.